ابن قولوی از امام صادق نقل میکنه با ذکر سند که وقتی ابی عبدالله شهید شد ملائکه درخواست زیارت کردند. خداوند اجازه داد 70,000 فرشته اومدن زیارت. فکر میکنم قبل از دفن حضرت زیارت شروع شد. بعد امام ششم میفرماد هر شب 70,000 فرشته میان زیارت تا قیامت بشه، دیگه نوبت بار دوم به اینا نمیرسه. هر 70,000 نفری تا روز قیامت یه بار میتونن بیان. حالا خدا این در رو به روی شماها باز کرده، خیلی قابل شکره. به شما نگفتن یه بار میری زیارت دیگه نوبتت نیست. شما هر هفته هم میتونی بری، هر شب جمعه میتونی بری زیارت. خیلی قابل شکره.